سلام دوستان عزیز. امروز میخوام طرز تهیه بربری رو خدمتون بگم. برای تهیه این بربری به 300 گرم آب ولرم نیاز داریم، طوری که دستمون رو نسوزونه. انگشتتون رو بکنید داخلش، اگر نسوخت میتونین 10 تا 12 گرم پودر یست رو اضافه کنین. مخمر رو 5 گرم شکر اضافه میکنیم. اینو هم میزنیم مخلوط بشه. به مدت 10 دقیقه میذاریم کنار و میریم سراغ آردمون. خب دوستان عزیز، اینجا 600 گرم آرد داریم که تقریبا نصف اینو الک میکنیم. دقت داشته باشین که حتما الک کنین که هوا بین آرد قرار بگیره، اینجوری نونتون پفش بهتر میشه. بعد از اینکه الک کردین حدود 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه میکنین. 1 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنین و بقیه آرد رو الک میکنین. تمام اینا دلیل داره که نونتون پفش بهتر بشه و بهتر از آب در بیاد. خدمتتون عرض کردم که آبتون ولرم باشه. حتما دقت داشته باشین که آب گرم رو بذارین خودش خنک بشه، چون سلولای آب سرد و گرم با هم تفاوت داره و باعث میشه که به آردتون و خمیرتون شوک وارد بشه. حتما آب رو بذارین خودش خنک بشه. وقتی که تونستین انگشتتون رو داخلش بکنین و نسوزه میتونین ازش استفاده کنین. حالا برای این 600 گرم آردمون که با بیکینگ پودر و نمک قاطی شدم، باز 300 گرم آب ولرم به همون طریق که پودر مخمر رو داخلش حل کردیم و شکر رو به آردمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. در اینجا حدود 1 قاشق غذاخوری هم روغن مایع اضافه میکنیم و اینو قشنگ ورزش میدیم. یعنی آردو با اون آب معمولی مخلوط کردیم. آبی که داخلش مخمر رو ریختیم و شکر رو و 10 دقیقه استراحت دادیم بهش رو داخل این خمیرمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم به ورز دادن. خب بعد از اینکه کاملا مخلوط کردیم، روی خمیرمون رو میکشیم، به مدت 1 ساعت بهش استراحت میدیم. خب دوستان عزیز، الان 1 ساعت گذشته، خمیر ما قشنگ باد کرده. روکشش رو باز میکنیم، یه مقدار آرد میپاشیم روش، دستامون رو قشنگ آردی میکنیم و شروع میکنیم دوباره به ورز دادن. بعد از اینکه یه مقدار خمیرمون رو ورز دادیم، یه مقدار آرد میپاشیم رو صفحه
خمیرمون رو روش قرار میدیم. اینجا می مقدار ورزش میدیم. در اینجا خمیرمون رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم. روشو میکشیم، به مدت 10 دقیقه باز استراحت میدیم. خب تا خمیرمون 10 دقیقه استراحت کنه، من 2 تا ظرف انتخاب کردم به همین اندازه. اینو چربش میکنیم. خب من برای اینکه اینجا بربریامون واقعا مثل بربریای بیرون بشه، از آرد سبوسدار کف سینی میپاشم که وقتی خمیرمون رو روش میخوابونیم پشت بربریمون دقیقا مثل بربریای بیرون بشه. خب 10 دقیقه که گذشت، دستاتون رو با آب ولرم خیس کنین، خمیرتون رو صاف کنین طوری که کامل سینی رو بگیره. هر جا دیدین خمیر به دستتون میچسبه یه مقدار دستتون رو دوباره با آب ولرم خیس کنین. خب در اینجا حالا به خمیرمون شکل میدیم مثل بربری. با انگشتتون میتونین یا با قاشقی چیزی این کار رو انجام بدین.
من خیلی ساده اینو توضیح دادم برای کسایی که امکانات زیادی ندارن خیلی راحت بتونن اینو تهیه کنن. این نون بربری خوشمزه رو خب در آخر اگر دوست داشته باشین میتونین روشو با این مایه‌ای که درست کردم که یه دونه زرده تخم مرغ، یه مقدار آرد و زعفرون هستش روش بکشید با برس. اگرم که ندارین اصلا مهم نیست، میتونین فقط آرد و آب سرد و قاطی کنین روی بربریاتون بزنین. این برای اینکه بربریاتون روش براق‌تر بشه، مثل بربریای بازاری بیرون. خب اگر دوست داشته باشین میتونین مقداری کنجد بپاشین روش، اگرم که نه بازم اون بستگی به سلیقتون داره. فرمون رو از قبل گذاشتیم داغ شده 200 درجه سانتیگراد به مدت نیم ساعت تا 35 دقیقه. خب دوستان عزیز، وقتی که میخواین خمیرا رو داخل فر بذارین حتما یه لیوان آب روز داخل فر قرار بدین، قسمت پایینی و نونا رو قسمت بالایی قرار بدین که یه حالت بخار داخل فر باشه که نونامون بهتر از آب در بیاد. خب همونجور که میبینین نونامون آماده است، داخل نونامون هم کاملا پخته شده. اینم از پشتش. نوش جانتون، تا دیدار بعدی، خدا نگهدار.